هنوز اعتراض کنندگان در نزدیکی ریاست جمهوری افغانستان برخواست‌ها و اعتراض‌هایشان ادامه می‌دهند. دولت افغانستان در این ارتباط به این قضیه امروز در جلسه امنیتی که در ارگ دایر شد لوی سارانوالی افغانستان را هدایت داد که هرچه عاجل موضوع را با تمام جزئیات تحقیق و عاملین قضیه را مطابق قانون مجازات خواهند نمود و جریان تحقیقات و نتایج به دست آمده مردم کابل و مطبوعات عزیز ما در جریان قرار خواهد گرفت. اعتراض ها دیروز این گناه آغاز شدند، اما پس آنها به خشونت گرایید که در نتیجه به گفته اعتراض کنندگان نزدیک به 6 تن جان باختند و 20 تن دیگر زخم برداشتند. اعتراض کنندگان هنوز برخواست هایشان که کنار رفتن رهبران دولت وحدت ملی، اصلاح سیاست های امنیتی و به دار آویختن عاملان حمله های انتحاری و انفجاری است تاکید دارند، هرچند این اعتراض ها را بسیاری ها به گروه های سیاسی نسبت می دهند. حرکت ادامه پیدا می کنه و هیچ کسی هم نمی تانه این جنبش معامله بکنه برای خودش یا برای حزبش یا برای گروه شخصی خودش. همه شمایی که در اینجا هستین، جوانان که خون دادن، فامیلایشان، خانواده هایشان، مردمان و اقوامی که در سراسر دنیا و افغانستان با ما همبستگی کردن، در این جنبش باید حضور داشته باشند. اعتراض کنندگان حمله بالای تظاهر کنندگان را جنایت بشری می دانند و می گویند که باید عاملان این جنایت به دادگاه کشانیده شوند. سازمان عفو بین الملل رویداد دیروز را در برابر اعتراض کنندگان جنایت بشری دانسته و از حکومت خواسته است تا عاملان این جنایت را به دادگاه بکشاند. دادخواهی ادامه دارد. دیروز حکومت مرتکب جنایت جنگی شده، جنایت بشری انجام داده در برابر فریاد عدالت خانه شهروندان مدنی باور و عدالت باور با گلوله و با تفنگ پاسخ دادند. این اعتراض ها پس از آن آغاز شدند که 3 روز پیش در حمله موتربم نزدیک به 90 تن جان باختند و بیش از 400 تن دیگر زخم برداشتند. جلال میرزاد، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، کابل.